ثریا، مگه این دختر امروز هرچی پرسیدی مثل کودنا فقط نگات نکرد؟ اخمای اهورا در هم رفت و خیره به صورت من موند. مستانه بغض کرده بود و منتظر بود کلامی از دهن من خارج شه تا گریه رو شروع کنه. آروم لقمه رو فرو دادم و گفتم خب به هر حال این بچه چند ماهی از درس و کتاب دور بوده. بعدم خیلی از سوالات رو جواب داد. احتمالاً شما حواستون نبوده عزیز خانم. عزیز خانم گفت خب گیریم تو خودت آبستن شدی. چطور میخوای این بچه رو به زور بالا بکشونی؟ 1 سال 2 سال بعدش چی؟ اهورا با لحن جدی و صدایی که کمی عصبانیت درش موج میزد گفت عزیز، اول این که سر سفره موقع مناسب این بحث نیست. دوم این که ثریا تا درس میخونه قرار نیست آبستن بشه. عزیز وسط حرفش پرید و گفت مگه دست توه مادر که آبستن بشه یا نه؟ اینا دست خداست. اهورا کلافه جواب داد عزیز، مگه من حیوانم که دست خودم نباشه؟ معلومه که دست منه. چه حرفایی میزنید شما؟ بعدم این که مستانه دوباره که سر کلاس بره درسش هم یادش میاد، درست میشه. منم آروم گفتم منم بهش کمک میکنم. اهورا اخمش رو با لبخند عوض کرد و گفت بفرما، قوت قلب از این بهتر. دیگه بحث تمامه. مستانه میره مدرسه. ثریا جان هم اگه بیکار بود و دوست داشت لطف میکنه و کمکش میکنه. عزیز خانم سری تکون داد و گفت والا چی بگم؟ خودتون صلاح خودتون رو بهتر میدونید. اهورا گفت ممنون عزیز. بفرمایید غذا سرد شد. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. موقع خواب دوباره توی آغوش اهورا آروم گرفتم. چشماش از خستگی نیمه باز بود، اما هنوز در گوشم حرف میزد و با موهام بازی میکرد. به هم گفت ثریا جانم، چی میزنی به موهات که اینجوری بوی بهشت میده؟ ریز خندیدم و گفتم بخواب عزیزم، حداقل خستگی از تنت در بیاد. که گفت من کوه بلند کنم، شب برگردم تو اینجوری بیای تو بغلم، خستگی فرار میکنه میره. آروم گفتم زبون نریز، بخواب. تا خواست دوباره حرفی بزنه لبهاشو با بوسه بستم. نفس عمیقی کشید و چشماشو کامل باز کرد و گفت ثریا خیلی بیرحمی، تا لب چشمه میبری و تشنه بر میگردونی. با خنده چشماشو بستم و شب خیر گفتم. اهورا هر چند لحظه تکونم میداد و میگفت پاشو خب، من خوابم نمیبره. حداقل بلند شو تا ببینمت، یکم با حرف بزنم. اما اینقدر چشممو بسته نگه داشتم تا اون از خستگی خوابش برد. دیگه اضطرابی نداشتم، اما از این کشمکش ناز و نیاز لذت می بردم. اهورا هیچ حرفی نمی زد که منو مجبور به کاری کنه. می گفت دوست دارم همه چیز طبق خواسته و میل تو باشه. از اینکه صبح از جا بلند می شد و نون تازه به خونه می آورد و سری سر کار می رفت لذت می بردم. از حس مسئولیت پذیری و مردونگیش تنم داغ می شد. عزیز خانم تعریف می کرد و می گفت دختر نمیدونی چه کردی با این پسر من. اگه بدونی چه حالی شده بود. سر کار که نمی رفت هیچ. هر روز اینجا افتاده بود یه گوشه. با خودم می گفتم دیگه این اهورای سابق نمیشه. این بچه مستانه هم آب شد. دق کرد. هر روز پدرش جلوی چشمش حالش بد می شد. من نمیفهمم مگه شما دوتا اصلا چند بار همدیگر رو دیدید که اینجور کشت مرده هم شدید؟ نکنه قبل این که اهورا اون مردک چاقوکش رو فراری بده همدیگر رو میشناختید؟ هان؟ لبخندی زدم و پاسخی ندادم که ادامه داد و گفت یه روز اینجا توی اتاق نفسش گرفت، تا رفت تو حیاط قلبش گرفت. مرد به این گندگی پخش زمین شده بود. حالا من پیرزن تنها چه خاکی میتونستم تو سرم کنم؟ دویدم تو کوچه و داد و هوار کردم تا همسایه ها به دادش رسیدن، وگرنه اهورا همینجا مرده بود. خدا به سر شاهده دروغ نمیگم. گفتم خدا نکنه، دور از جونش عزیز خانم. مشغول صحبت بودیم که در خونه را زدن. عزیز خانم با تعجب به من نگاه کرد و گفت حالا که وقت شام نیست.
که بخواد اهورا بیاد. تو منتظر کسی بودی عروس؟ گفتم نه عزیز. مستانه پرید در رو باز کنه که دستشو گرفتم. پشت در رفتم و آروم گفتم بفرمایید. کیه؟ صدای نازکی گفت ثریا خانومید؟ خانوم آقا اهورا؟ با تعجب گفتم بله بفرمایید. که گفت در رو باز میکنید؟ لایه در رو که آروم باز کردم با دیدن الهام که دستش رو توی دهنش گذاشته بود که صداش رو عوض کنه تموم وجودم غرق در شادی شد. با دیدن من جیغ کشید و گفت مبارک عروس خانوم. پرید و بوسیدم. توی آغوشش فشارم داد. دو دستش رو کنار صورتم گرفت و گفت الهی قربونت برم، دلم برات تنگ شده بود. مبارک باشه. دعوتش کردم داخل اتاق بیاد. براش چای ریختم و با ذوق دور اطراف رو نگاه میکرد و با مستانه و عزیز خانوم خوشو بش میکرد. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان رو میشنویم. الهام به طور ذاتی دختر پر جنب و جوش و خونگرمی بود. هر چند لحظه یه ماچ آبدار روی صورت من میذاشت و حال اهورا رو میپرسید. آروم در گوشم گفت حالا دیگه آقا اهورا حسابی کوک و سرحال شده نه؟ گفتم خدا رو شکر خوبه. آروم گفت ثریا من که خبر نداشتم. رفتم در خونتون، مادرت با عقل گفت اینجا نیست و رفته همون جایی که دلش میخواست. حالا دل تو دلم نبود که واقعا منظورش این بوده که من فکر میکردم یا نه. خوب شد در رو خودت باز کردی. عزیز خانم بلند شد و به مطبخ رفت تا به شام سری بزنه. الهام آروم گفت ثریا الان دیگه خوشحالی نه؟ کیفت کوکه؟ وای چه حالی میده آدم به عشقش برسه. اهورا همونطور که فکر میکردی بود یا نه؟ با خنده گفتم الهام بهتر از اونی بود که فکرش رو میکردم. خدا رو شکر. آروم گفت قراره با مادر شوهرت باشید یا جدا میشید؟ گفتم نه فکر نمی کنم. دوست ندارم به اهورا فشار بیاد. فعلا شرایطش رو نداریم. الهام خندید و گفت وای چه زنی، چه به فکر، خوش به حال آقا اهورا. راستی از شب زفافت بگو ببینم. ای شیطون. گفتم از تو که چیزی پنهون نیست، ولی هنوز کاری نکردیم. اولش من میترسیدم، بعدشم اهورا نخواست اذیتم کنه. گفت هر وقت خودت آمادگی داشتی. الهام لبشو گزید و گفت وای چه با شعور و رمانتیک. پس حسابی نازت خریدار داره. گفتم چه جورم. مادر شوهرم داخل اتاق اومد و پی کاری مستانه را فرستاد. چند تا بسته توی دست الهام بود. آروم جلومون گذاشت و گفت قابلی نداره. هلهلکی شد دیگه، شرمنده. تشکر کردم و بازشون کردم. یه پیراهن زیبای بنفش برای من خریده بود و یه پیراهن گلدار صورتی برای مستانه. یه پیراهن آبی آسمونی مردونه هم برای اهورا. با خنده به عزیز خانم گفت شرمنده، من نمیدونستم برای شما چی مناسب تره، وگرنه حتما تهیه میکردم. مادر شوهرم بادی به قبقب انداخت و گفت نه چه نیازی بود. شکر خدا پسرم از هیچ چیزی کم نمیذاره برام. ثریا خانم پاشو برو چای بریز با این شیرینیایی که دوستت آورده بخوریم. در خونه را زدن. مستانه صدا زد عزیز خانم همسایه است، با شما کار داره. عزیز خانم غرغر کنان بلند شد. الهام گفت ثریا یه چیزی بپرسم ناراحت نمیشی؟ دو دلم که بپرسم یا نه. گفتم نه بگو. آروم گفت مادرت به جهیزیه نداد؟ با یادآوری مادرم اشک توی چشمام جمع شد و گفتم نه الهام، حتی با من درست حسابی خداحافظی هم نکرد. انگار نه انگار من دخترشم. اما پدرم یه مقدار به هم پول داد. مقدارش کم نیست، اما اهورا خودش یه چیزایی رو عوض کرده. اینجا هم کلاً 2 اتاقه، جای خاصی نداره که.
من بخوام چیزی بخرم و اضاف کنم. این اتاقم که میبینی درش بسته است اتاق من و اهوراست. کوچیکه اما پر از عشق و دنج و گرم و نرمه. تازه هیچ کسی هم اجازه نداره بره داخلش. با خودم فکر کردم اینکه الهام دوستمه داره میپرسه چرا جهیزیه ندارم. پس توی ذهن عزیز خانم چی میگذره؟ نزدیکای غروب بود که الهام رفت. وقتی بهش گفته بودم امسال به مدرسه میام توی پوست خودش نمی گنجید. وقتی اهورا برگشت و کادوی الهامو نشونش دادم عزیز خانم با مظلومیت گفت والا برای من که یه هل پوچ هم نیاورده بود. اهورا نگاه عاقلانه‌ای بهش کرد و گفت عزیز خانم این که خودشون رو به زحمت انداختن و برای ما هدیه آوردنم از روی لطف و محبتشون بوده. وگرنه وظیفه‌ای نیست که تک به تک برای هممون هدیه بیارن. در ضمن الهام خانم از یه خواهر بیشتر برای من و ثریا زحمت کشیده. اگه اون نبود شاید خیلی قبل‌تر رشته ارتباط من و ثریا جان با هم قطع می‌شد. نگاه مهربونش رو به صورتم دوخت. از گرمای نگاهش تمام تنم داغ می‌شد. عزیز خانم از پادرد و کمردرد می‌نالید. بهش گفتم من شامو میکشم و میارم. اما اهورا گفت خودم میارم خانومم. جواب دادم نه دوست دارم خودم بیارم. تو خسته ای. بشین چایت رو بخور تا من برم. که گفت پس خواستی دیس پلو و کاسه خورشت و اینا رو بیاری صدام بزن. یا اصلا قابلمه رو میارم سر سفره همینجا بکش که نسوزی. با خنده توی مطبخ رفتم. سرم گرم کارا بود. خورش که گرم شد و وسایل آماده شد نمیدونستم نمک به خورش زده عزیز جون یا نه. خواستم اهورا رو صدا بزنم تا برای آوردن وسایل کمکم کنه. آروم به سمت در اتاق رفتم. به شیشه یه پرده ضخیم وصل بود. اگه از بیرون کنار چینا بودی از داخل دیده نمی شدی. با صدای اهورا که از خش دورگه شده بود و صورت سرخش که زیر نور مشخص بود کنجکاو شدم و گوش وایسادم. که گفت عزیز خانم خجالت بکش. حسی به هم گفت شاید موضوع مرتبط با من باشه. آروم از گوشه‌ای به داخل نگاه می کردم. عزیز خانم گفت من برای چی خجالت بکشم؟ مگه چه کار کردم؟ بهت میگم تو اصلا با این دختر زن و شوهر شدی یا نه؟ قفسه سینه اهورا از خش بالا و پایین میرفت و گفت این حرفا خصوصیه. به شما چه ارتباطی داره؟ عزیز خانم گفت وا خاک به سرم. من مادرتم. تو رو زاییدم. بزرگت کردم. به من رد نداشته باشه به کی مربوطه؟ قلبم تون تون شروع به تپیدن کرده بود. خدایا این چه حرفایی بود که مادرش میزد؟ چه هدفی پشت حرفاش داشت؟ توی همین افکار بودم که اهورا گفت مادر من یه بار به حرف شما گوش کردم. جلوی خواسته شما سر خم کردم و بعد به مستانه که گوشه‌ای قبل از شام خوابش برده بود اشاره کرد و گفت این طفلک بی مادر شد نتیجهش. فکر کردی آروم نشستم یعنی اتفاقی نیفتاده؟ دلم برای این بچه خون شده. به کی بگم؟ عزیز خانم گفت من خیر و صلاحت رو میخواستم. اتفاقاً چون افسانه که دختر دایی تو بود و از خونت بود اینجور تو زرد از آب در اومد تو باید حواست خیلی بیشتر جمع باشه. چشماتو باید کامل باز کنی مادر. اهورا با صدایی که معلوم بود کنترل کردنش هر لحظه براش سخت‌تر میشه گفت مادر من مگه نمیگم بس کن؟ اما عزیز خانم بی خیال نمیشد و گفت تو که با این دختر زن و شوهر نشدی. من مطمئنم چون خودش هیچ حالتی نداره. انگار نه انگار. بالاخره این گیسا رو توی آسیاب سفید نکردم که. از کجا معلوم اصلا دختر باشه؟ مگه با تو رفیق نبود؟ شاید قبل تو هم با کس دیگه ای بوده. واسه همین نمیذاره کاری کنی. من توی حیات کم مونده بود از حال برم. تو زندگیم با چنین توطئه‌ای روبرو نشده بودم. حس می کردم صدای تپش قلبم اونقدر بلنده که توی کل محله پیچیده.
چشمم به اهورا بود تا جوابش رو بشنوم و ببینم. اهورای بیچاره انگاری مشت توی صورتش خورده شده بود. حیرت زده نگاه مادرش کرد و نفسش رو محکم بیرون فرستاد و گفت: به خدا عزیز، اگر مادرم نبودی، اگه مرد بودی، الان قیامت میکردم. تو دلت برا من نمیسوزه؟ من به ثریا مطمئنم. کارد میوه خوری رو توی دستای مادرش گذاشت و گفت: بیا مادر، بیا اینو بکن تو سینه من، کمتر عذاب میکشم تا در مورد ثریا حرف بزنی. رنگ عزیز خانم پریده بود. توقع این رفتار رو از پسرش نداشت. اهورا ادامه داد و گفت: ببین عزیز، به خدا قلبم داره وای میسته. خدا رو خوش میاد من خسته از مغازه میام، شیرینی وجودتون رو برای من بیچاره زهر میکنید. ببین من خودم مطلقم و بچه دارم. چه توقعی از ثریا بکنم؟ ثریا منت روی سر من گذاشت که توی این خونه اومد. عزیز خانم گفت: تو هرچه کردی مادر حلال بوده. اهورا به نفس افتاده بود. توان هضم حرفای مادرش رو نداشت و گفت: من به نجابت زنم هیچ شکی ندارم. اگر 1% کاری کرده باشه که نکرده، بین من و خودشه. به کسی ارتباطی نداره. من طاقت این حرفا رو ندارم عزیز. من پسرتم. تو دیدی چطور اینجا به جون کندن افتاده بودم که یه لحظه این دختر رو ببینم. فقط ببینم. حالا که به همه چیز پشت کرده، تو چطور میتونی آرامشمو به هم بزنی؟ که عزیز گفت: ای پسر بیعقل، من به خاطر خودت میگم. کدوم مادر بد پسرشو میخواست؟ خواستم توی اتاق برم و جواب عزیز خانومو بدم. هرچند نمیدونستم در مقابل این حرفا چه جوابی باید بدم. اصلا باید جوابی میدادم یا باید خودمو به نشنیدن میزدم که پرده های حیای بینمون پاره نشه. اهورا نشست و 2 دستش رو روی سرش گرفت و گفت: عزیز، اگه ثریا این حرفا رو بشنوه من دیوونه میشم، دق میکنم، از خجالت آب میشم. تو رو خدا تمومش کن. بس دیگه. این خیالاتت رو برای خودت نگه دار. عزیز خانومم آروم و خیلی بی تفاوت گفت: نترس، نمیشنوه. 2 ساعته رفته یه شام سر هم کنه. میخواستم پاورچین خودم رو به مطبخ برسونم که دست اهورا از پشت روی شونم نشست و گفت: خانومم کمک میخواستی؟ گفتم: آره، اومده بودم از عزیز خانوم بپرسم به خورش نمک زدن یا نه، اما بعد گفتم چه کاریه، میرم میچشم و میفهمم. نگاهش به صورتم افتاد. مطمئنم رنگم پریده بود. چشمای عسلی و پر از مهربونیش سرخ بودن. منو تو آغوش گرفت و برد توی مطبخ دود زده. آروم به دیوار تکیه دادم. دستش رو کنار من روی دیوار گذاشت. انگاری شک داشت که من چیزی شنیدم یا نه. که گفت: ثریا جانم، اگه سنگم از آسمون بباره من خودمو روی سر تو ستون میکنم. یهو یادم اومد که به عزیز گفته بود اگه ثریا حرفی شنیده باشه دق میکنم. دوست نداشتم ناراحت بشه. توی همین افکار بودم که سرش رو پایین آورد و لبش رو روی لبهام گذاشت و منو محکم در آغوش گرفت. امشب باید به عزیز خانوم ثابت میکردم که تموم فکراش پوچ و اشتباهن. تا موقع خواب اصلا به روی خودم نیوردم که چیزی شنیدم. حرفای عزیز خانوم مثل خوره روحمو میخورد. فقط منتظر بودم تا همه بخوابن. اهورا رفت دست و صورتش رو آبی بزنه و برای خواب آماده بشه. خودم تون رخت خواب رو پهن کردم. جسارتم رو جمع کردم و رفتم پیش عزیز خانوم و گفتم: ببخشید عزیز خانوم، ممکنه دستمالی که آماده کردید و به من بدید؟ اولش جا خورد، اما بعد یکم فکر کرد و گفت: دست شوهرته. تشکر کردم و رفتم توی اتاق خودمون و در رو بستم. صدای پچ عزیز خانم رو میشنیدم. اهورا با صدایی که سعی میکرد اونو پایین بیاره گفت: بس کن آخه عزیز، بس کن. درست نمیشنیدم چی میگفتن. فقط همین کلمات رو از زبون اهورا شنیدم و اهورا با رنگ پریده داخل اتاق اومد. لحظاتی سرش رو به در تکیه داد و چشماشو بست.
اما با دیدن من توی اون لباس خواب مروارید دوزی شده‌ای که اول عروسیمون خریده بود و رخت خوابی که پهن کرده بودم و توش نشسته بودم تعجب کرد. چشماش برق میزد و گفت خودت جا رو انداختی؟ گفتم بله. گفت صبر میکردی خودم میومدم عزیزم. بعدم پیراهنش رو در آورد و خودش رو روی تشک انداخت و به شکم خوابید و گفت چقدر امروز خسته شدم. ثریا، اگه تو نبودی من با چه امیدی زندگی میکردم؟ آروم دستم رو روی کمر برهنش گذاشتم و گفتم الان حالتو جا میارم. کتف و شونه ها و کمرش رو مالش دادم. حس میکردم که نفسش تند شده بود. میدونستم که تمام وجودش خواهش و تمناست برای داشتن من، اما اونقدر مرد بود که منو توی عمل انجام شده قرار نده. آروم چرخید و دستمو گرفت و گفت بس کن. حداقل مثل دخترای خوب آروم بخواب. بیشتر از این دیوونم نکن ثریا. کار دست خودمون میدم. دستم رو روی قلبش گذاشتم. تنش داغ و قلبش محکم و پرقدرت میکوبید. قفسه سینه پهنش تند و تند بالا و پایین میشد و گفت دیگه طاقت ندارم. به چشمای سرخ و خمارش شش دوختم و آروم و زیر لب گفتم دستمالی که مادرت بهت داده بود کجاست؟ عین کسی که برق بهش وصل کرده باشن جا خورد و گفت خودش چیزی بهت گفته؟ گفتم نه، خودم دیده بودم اون دستمالو. جواب داد و گفت ولش کن، نیازی نیست، اصلا دلیلی نداره که. انگشت اشارم رو روی لباش گذاشتم و نوازش کردم و گفتم من آمادم اهورا. محو دو چشم مست و خمار اهورا بودم که اولین بار بود از این زاویه و به این نزدیکی توی این حالت می دیدمش. اون شب یه شب به یاد موندنی و خاطر انگیز برای من و اهورا شد. من غرق در عشق اهورا و اونم غرق در عشق من بود. دوست نداشتم اون شب پایان پیدا کنه. احساس می کردم نزدیکتر از هر وقتی شدم به اهورا. آروم و رها توی آغوش اهورا بودم که با قطره اشکم که روی پوستش ریخت انگاری برق بهش وصل کردن. سری نیم خیز شد و سرم رو بالا آورد و گفت مگه اهورا مرده باشه که چشمای تو پر از اشک بشه؟ چی شده؟ دست باچه شده بود که گفتم نگران نباش، چیزی نیست، اما تو خیلی اذیتم کردی. رنگ صورتش پرید و گفت چه کار کردم؟ بگو من چه کار کردم تا دیگه تکرار نکنم. قول میدم. گفتم این همه ماهایی که گذشت و من از دوری تو خودم میسوختم، اذیتم کردی، چون که زودتر به من پیشنهاد ازدواج ندادی. انگاری خیالش راحت شده بود. صورتشو تو دستاش گرفت و گفت ثریا جانم، دلم نمیخواست دختری مثل تو که توی رفاه و آسایش بزرگ شده بود اسیر خونه محقر من باشه. اما اونقدر عاشقت بودم و اونقدر دوستت داشتم که بالاخره جسارت به خرج دادم و این پیشنهاد رو دادم. آخه من بدون تو نمیتونستم به زندگی ادامه بدم. پوزخندی زدم و گفتم اهورا، روزی که اومدی و داریوش کتکت زد، همون کتکی که هنوز اثرش گوشه ی لبته، انگاری دیوونه شدم. دلم داشت از دوری تو آتیش میگرفت. میخواستم خودم رو بسوزونم. حتی نفت رو هم روی خودم ریختم. اگه اختر نرسیده بود. به اینجای صحبتم که رسیدم دستش رو روی دهنم گذاشت. اشک از گوشه چشمش چکید و گفت آخ نگو. تو رو به هر کی میپرستی دیگه نگو. دیگه هیچ وقت این حرفا رو نزن. به خدا من طاقت ندارم ثریا. چرا میخواستی این کارو با خودت کنی؟ سرش رو توی دستاش گرفت و گفت وای خدایا، باورم نمیشه. آروم گفتم اگه سوخته بودم بازم منو میخواستی؟ نگاه غمگینش رو به من دوخت و گفت انگار نمیدونی چقدر دوستت دارم. حقم داری. تو که توی قلب من نیستی. نمیفهمی چی به من گذشت وقتی دوستت گفت تو بیجون و لاغر شدی.
ثریا، اگه این کارو میکردی مطمئن باش خبرش که به من میرسید زنده نمیموندم. من از دوری تو راهی مریض خونه شدم. اگه تو این کارو میکردی مطمئن باش راهی قبرستون میشدم. اما بدون ظاهر تو برای من هیچ فرقی نمیکرد. من تو رو همه جوره دوست داشتم. من عاشق قلب مهربون تو، اون چشایی که همیشه از شادی برق میزد بودم. اون خنده‌ای که همیشه روی لبت بود. چه حس امنیت و آرامشی داشتم کنار مرد زندگیم. صبح با تابیدن گرمای آفتابی که به تنم تابیده بود بیدار شدم. حتما نزدیک ظهر بود. از اینکه تا این ساعت خوابیده بودم خجالت کشیدم. فکر می‌کردم اهورا تا حالا باید رفته باشه. ای کاش پیشم بود. اما دیدم در رو باز کرد و با لبخند پت و پهنی سینی بزرگی رو آورد و گذاشت جلوی من. داخل سینی کره و مربا و پنیر و کاچی بود. توی دلم پوزخندی زدم. خوب شد بالاخره مادر شوهرم به این کاچی درست کردن رسید. اهورا با خنده گفت: سلام بر ماه تابانم، همسر زیبای خودم. 2 ساعته بالای سر این سینی نشستم، دلم ضعف کرد. خجالت زده گفتم: خب میخوردی. اونم گفت: بی تو که مزه نمیداد. هی می اومدم تو اتاق سرک میکشیدم ببینم کی بیدار میشی که سینی رو بیارم داخل و با هم صبحونه بخوریم. خندید و گفت: امروز تعطیله. صبحونه رو که خوردیم اهورا سینی رو برد. منم بلند شدم و به حیاط رفتم. اما هنوز پام به حیاط نرسیده بود صدای اهورا رو شنیدم که به عزیز میگفت: عزیز خانم، دستمال رو که گرفتی چش روشنی ثریا یادت نره. از این همه با ملاحظه بودنش گل از گلم شکفت. از حیاط که برگشتم دستمال رو تا کردم و بردم توی اون یکی اتاق به مادر شوهرم دادم. اهورا هی چشم و ابرو می اومد که بهش بده. عزیز خانومم از پشتی یه دستمال سفید در آورد و توی دستم گذاشت. بازش کردم. 2 تا گوشواره به شکل اشک بود. اندازه متوسطی داشت. خیلی زیبا تراش خورده بود. مطمئنم این کار خود اهورا بود. اما نمیدونم از کی اینا رو خریده بود. مادر شوهرم برای دیدن گوشواره گردنش رو میکشید که گفتم: عزیز خانوم، دست شما درد نکنه. خیلی زحمت کشیدید. توقع نداشتم. که گفت: مبارکت باشه عروس خانم. به شادی استفاده کنی. خوشحال بودم که جلوش سربلند شدم. اهورا با لبخند شیرین نگام میکرد. تا آخر شب نمیذاشت من از جام تکون بخورم. هرچی خوردنی مقوی از مغازه آورده بود به خوردمون میداد و منو مستانه رو با حرفای با مزش میخندون. سال تحصیلی جدید شروع شده بود. اهورا منو مستانه رو برد و برامون وسایل مورد نیاز رو خرید. منم که تا اون روز دست به صورتم نزده بودم با خیال راحت میتونستم به مدرسه برم. از اون طرف پدرم هم با مدیر مدرسه دوست بود و تونسته بود این مسئله رو بین خودشون حل کنه تا من بتونم سال آخرم رو هم برم. روز اول رفتم به مدرسه اهورا سر صبونه برای من و مستانه لقمه گرفت و به همراه کمی انجیر خوش توی کیفامون گذاشت. مسیر مدرسه مستانه 2 تا کوچه پایینتر از مدرسه ما بود. مستانه رو سر کوچه گذاشتم و از همونجا از هم جدا شدیم تا در جیهن کسی ما رو نبینه. اهورا از اون طرف خیابون زیر چشمی منو میپایید تا داخل مدرسه برم و خودش در مغازه رو باز میکرد. الهام با دیدنم از ذوق جیغ کشید. انگاری که بعدش چیزی یادش اومده باشه لباش آویزون شدن و گفتم: وا چی شد الهام؟ که گفت: من میگم این میترا با این کینه شطوری که داره حالا چجوری باید ساکت نگهش داریم که نگه تو عروسی کردی؟ گفتم: الهام توی دل منو خالی نکن. بابا جانم با مدیر مدرسه‌مون دوسته. گفته خودش حلش میکنه. گفت به میترا میگه اگه توی مدرسه دهن باز کنه دیگه اسمی از داریوش و میترا نمیاره و هیچ کمکی هم برای عروسی و خونه گرفتنشون نمیکنه. حالا انشالله که میترا حرفی نزنه. اصلا دوست ندارم آبروی پدرم بره و جلوی دوست و همکاراش سرفکنده بشه. وقتی حرف میترا میشد
انگار موهاشو آتیش می‌زدن. یهو دیدم سری جلوی چشمام ظاهر شد و با لبخند آروم جلو اومد و با دیدن من گفت به به، خواهر شوهر خلوچل من حالش چطوره؟ مشخصه حسابی بهت خوش گذشته. آخرین باری که دیدمت خیلی ترسناک و زشت و زردنبو بودی. بیچاره این آقا اهورا، همون شکلی رفتی توی هجله، نه؟ هنوزم که دست به صورتت نکشیدی. اخمامو در هم کردم و بازوشو گرفتم و فشار دادم و گفتم ببین میترا، حواست به خودت باشه. خودتو جمع کن. مراقب باش که چه حرفی از دهنت بیرون میاد. نهایتش من دیگه مدرسه نمیام. اما چون با آبروی پدرم بازی کردی، به خانواده خودتو، به داداش احمق خودم میگم که چرا زنش شدی و چه غلطایی کردی و واقعا چه شخصیت عوضی داری. دست از سرت بر نمیدارم. تو که دوست نداری یه وقت داریوش عقدت نکنه هان؟ به هر حال خیلی به پایان مدت صیغه‌ای که کردی نمونده. یهو دیدی دهن من باز شد و توی شیپور رسوایی تو دمیده شد. زن داداش. الهام با ذوق و میترا با نفرت نگاه میکرد. بازوشو از دستم در آورد و گفت دم در آوردی؟ مشخصه این پسره شیرت کرده. گفتم آره، حالا که تو هنوز چیزی ندیدی. خوشحال بودم که دمش رو چیده بودم و راهیش کرده بودم. مطمئن بودم توقع چنین رفتاری رو از من نداشت و ظهرا صبر می‌کردم تا همه از مدرسه خارج بشن و بعد من میومدم و با اهورا به خونه برمیگشتیم. مستانه زودتر از ما به خونه میرفت. اهورا نهار رو سری میخورد و دوباره راهی مغازه میشد. من و مستانه هم دفتر و کتابامون رو پهن میکردیم و درس میخوندیم و منم گاهی تو کارای خونه به عزیز خانم کمک میکردم. منتظر اومدن ستون خونه چشم به راه میشستم. چند ماهی از مدرسه رفتن و زندگی مشترکمون گذشته بود. اهورا هر روز منو عاشق‌تر و دیوونه‌تر میکرد. چند روز قبل توی مدرسه میترا به سراغم اومده بود و با طعنه و نیش و کنایه به من حالی کرده بود که شهرام به ایران میاد و اختر رو قراره با خودش ببره. قصد سوزوندن منو داشت، اما خودش از شدت خشم و غم رنگش به کبودی میزد. اینجوری که متوجه شده بودم انگاری قرار بود یه مجلس کوچیک بگیرن. هر روز منتظر بودم اما خبری نمیشد. انتظار داشتم منو هم دعوت کنن، اما انگار نه انگار. طبق گفته میترا فردا شب قرار جشن بود. داشتم ناامید می شدم. برای جشن خواهرم نبودم. گلوم رو بغض گرفته بود و عصبی و کلافه بودم. اهورا متوجه حال بدم شد و هر موقع از سر کار برمیگشت منو حتی شده در حد نیم ساعت بیرون می برد و برام بستنی، خوراکی، چیزی می خرید. و شب تا صبح منو در آغوش می کشید تا کمی آروم بگیرم. یادم هست که اون چند روز مدام به عزیز می گفت عزیز خانم، اصلا سر به سر ثریا نذاری، یا حالش خوش نیست. دوست ندارم ناراحت تر از این بشه. و عزیز خانم با مظلومیت گفت عزیز، من مثلا چه کارش میکنم؟ جز به شور و به ساب و خم و راست شدن چه کاری دارم که تو این خونه بکنم؟ اهورا هم با ملایمت بهش گفت قربون شکلت برم، نمیگم اذیت میکنید که، میگم مراقبش باشید دیگه. مستانه بابا شما هم خود تکالیفتو انجام بده. کمکم خواستی صبر کن برسم خودم کمکت میکنم. ثریا جان رو زیاد خسته نکن. صدای عزیز اومد که گفت نکنه به سلامتی آبستن شده که همچین میکنی. اهورا گفت عزیز خانم، تا ثریا درس میخونه پنبه حامل شدنش رو از گوشت درار. من توی چه فکری بودم و مادر اهورا توی چه فکری؟ نزدیکای عصر بود که در خونه رو زدن. فکر کردم اهورا باشه که زودتر از موعد برگشته. خوشحال پریدم و در رو باز کردم. با دیدن الهام خنده روی لبم خوش شد. الهام خندید و گفت چی شد؟ فکر کردی شوهرته؟ دلت برا من تنگ نشده؟ گفتم خودتو لوس نکن. صبح تا ظهر با همین دیگه چه دلتنگی؟ که گفت والا شب تا صبحم با اونی، ولی بازم دلتنگش میشی. گفتم حالا چی شده که اومدی؟
بیا بشینیم اینجا به هم بگو. بعد از چند دقیقه نشستن از هر دری حرف زد. دید عزیز خانم از جاش تکون نمیخوره، دفترشو در آورد و گفت ثریا، من یه مشکل درسی دارم. میشه کمکم کنی حلش کنم؟ گفتم باشه الهام. الهام دفترش رو باز کرد و نوشت مطمئنم مادر شوهرت فالگوش ایستاده. پس اینجا برات می نویسم. از خودتم صدا در نیار. همینجا جوابمو بده. سرم رو تکون دادم و نوشت مادرت منو فرستاده. متعجب نگاهش کردم که نوشت خنگ خدا، از خودت صدایی در نیار. این چه قیافه‌ایه؟ عزیز خانم میفهمه ها. دوباره سرم رو تکون دادم. الکی یه تیکه از کتابو خوندم تا الهام باقی رو بنویسه. دل تو دلم نبود. قلبم تون تون میزد و از هیجان نفسای عمیق میکشیدم. مادرم بعد از چند ماه با من چه کاری داشت؟ اونم اینجوری از طریق الهام، اینطور یواشکی. الهام دفترش رو به سمتم چرخوند و توش نوشته شده بود مادرت برای عروسی اختر دعوتت کرده. تموم وجودم رو ذوق گرفته بود. کم مونده بود اشک شادی از چشمام بریزه. باورم نمیشد به عروسی اختر دعوت شده بودم. این یعنی مادرم برای آشتی با من راهی باز کرده بود. اما چرا الهام اینقدر بی‌ذوق خبر رو به من داد؟ اصلا چرا الهام منو دعوت میکرد؟ جمله بعدی الهام مثل مشت محکمی توی صورتم کوبیده شد که نوشته بود ثریا، مادرت گفته خود تنهایی باید بری. تموم شادی و هیجانم از دلم رخت بربست و حس تلخی جایگزینش شد. آروم گفتم من بدون اهورا هیچ جا نمیرم. الهام آروم گفت بنویس. یهو یادم اومد که باید می نوشتم و نوشتم که اگه میتونی برو به مادرم بگو ثریا بدون شوهرش حتی بهشتم نمیره. خوش باشید. اگه دوتایی دعوتمون میکردین از خدامون بود که بیاین. اما حالا نه. ممنون از دعوتتون. الهام غمگین نگاهم کرد و گفتم خب دیگه الهام، جواب سوالتو گرفتی؟ سری تکون داد و وسایلش رو جمع کرد و خداحافظی کرد و رفت. بغض سنگینی توی گلوم نشسته بود. از نظر من اهورا خیلی آدم با شخصیت و مؤدب و متینی بود. حتی از شهرامم رفتار موقرتر و سنگینتری داشت. چرا نباید همراه من می اومد؟ توی همین افکار بودم که عزیز خانم گفت آخ آخ آخ، چه اخمایی در همی عروس خانم. اخمتو باز کن. خدا رو خوش نمیاد پسر خسته رو با اخم پذیرایی کنی. لبخند زورکی زدم و گفتم ببخشید من درس دارم. بعدم رفتم توی اتاقم و در رو بستم. خیره به پنجره موندم تا اهورا رسید. انگاری بغض هرچی سنگین تر باشه شکستنش سختره. بغضی که توی گلوم بود راه نفسم رو بسته بود. آخه چرا عذابم میدادن؟ اگه قرار بود منو تنها دعوت کنن، اصلا چرا کردن که الکی دلم رو خوش کنن و بعد اینطور بشه؟ اهورا در رو باز کرد و با خوشرویی گفت سلام خانم زیبای خودم، حالت چطوره؟ نگاه غمگینم رو بهش دوختم و گفت خب مشخصه که اصلا خوب نیستی. بلند شو، سریع آماده شو، بریم دور بزنیم. گفتم نه اهورا، حوصله ندارم. نشست و چونم رو توی دستش گرفت و گفت خانم خوشگلم، الهی شوهرت بمیره و نباشه ببینه اینجوری بغض کردی. چی شده؟ خودم رو توی بغلش انداختم و بغضم شکست. سرم رو توی سینه فشرد و نوازشم میکرد. وقتی بغلش کردم دیگه ناراحت نبودم که به عروسی نمیرم. انگاری تازه دلیل ناراحتیمو فهمیده بودم. غرورم خورد شده بود. قلبم از اینکه اهورا رو لایق نمیدونستن فشرده شده بود. بالاخره بلند شدم و آماده شدم. موهای مستانه رو هم مرتب و قشنگ بافتم. اهورا اصرار کرده بود بریم بیرون و قدمی بزنیم. هرچی به عزیز خانم گفتیم گفت که نه، من پادر دارم و نمیتونم بیام. رفتیم چرخیدیم و یه بستنی خوردیم. دندونامون از سرما به هم میخوردن. اهورا یه دستشو دور مستانه و یه دست دیگه‌شو دور گردن من انداخته بود و از گرمای تنش گرممون میشد. وقتی برگشتیم
اخمای عزیز خانم حسابی توی هم بود. من و مستانه سفره رو سریع چیدیم و غذا رو آوردیم که عزیز خانم با قهر گفت من نمیام شام بخورم، خودتون بخورین. من سرم رو پایین انداختم. اهورا گفت عزیز چرا قهر کردی؟ من که گفتم بپوش با هم بریم. خودت نیامدی. که عزیز گفت خب نباید بری وقتی مادرت نمیاد. اهورا با خنده گفت یعنی چی؟ عزیز جواب داد تو باید بگی وقتی مادرم گفته نمیام منم نمیام. مردم مردای قدیم. تو اصلا اباحت نداری پسر. کاشکی یه کمی به آقات یا داییت میرفتی. اهورا رنجیده خاطر گفت عزیز جان یه شامت رو بخور، دستت هم درد نکنه. غذای خوش رنگ و لعابی پختی، بیا بخوریم، اوقات تلخی نکن. اما عزیز خانوم به یه باره کوبی توی سینی پارچ و لیوانا. من و مستانه از صدا و آب خنکی که رومون ریخته شده بود جیغ کشیدیم و از پای سفره بلند شدیم. اهورا اما تکون نخورد و گفت دلت از کجا پره عزیز خانوم؟ اونم نگاه چپ چپی به من کرد و گفت ورداشتی دختر داداش منو طلاق دادی، حداقل یکی می آوردی به گرد پاش برسه، نه این دختره. من که باورم نمیشد اینطور حرفی رو شنیدم. چه روز بدی بود. دومین چاقو توی جگرم فرو رفته بود. ناباورانه به اهورا نگاه کردم. دندوناشو روی هم فشار میداد و با حرص گفت اینقدر منو عذاب نده عزیز. خودت میدونی که دختر برادرت چه بلاهایی سر من آورده بود و چه جوری طلاقش رو گرفت. دهن منو باز نکن. بچه بی مادر رو به دندون گرفتم و بزرگ کردم. یادت نمیاد؟ به خاطر طلاق اون زنی که با من قهر کردی. من موندم و یه بچه نوزاد. یادته؟ خجالت نمیکشی به زن من میگی این؟ آره راست میگی. ثریا به گرد پای افسانه هم نمیرسه. ولی توی عوضی بازی و دروغگویی و درویی، توی سیگار پک زدن، توی خیانت و بیشرفی و بیحیایی. از این وضعیت ترسیدم. دست لرزونم و روی بازوی اهورا گذاشتم و گفتم اشکالی نداره عزیزم، آروم باش. ببین بچه داره گریه میکنه. اهورا خودشو جمع و جور کرد و گفت اشتباه کردیم برای شام برگشتیم. دخترا بلند شید بپوشید بریم بیرون. با اکراه دوباره حاضر شدیم و رفتیم بیرون تا یه چیزی بخوریم. تموم مدت اخمای اهورا تو هم بود. عادت به اینطوری دیدنش نداشتم. اهورا مستانه رو برای خرید خوراکی چیزی به یه نخود سیاه فرستاد و 2 دست منو توی دستاش گرفت و بالا برد و بوسید و گفت عزیزم 1000 بارم از تو معذرت خواهی کنم کمه. ببخش. نمیفهمم چرا عزیز اینجوری میکنه. اما تو به خانومی و بزرگواری خودت ببخش. من باهاش حرف میزنم. اگه نتونستم جلوی این کاراش رو بگیرم براش اتاق میگیرم و جداش میکنیم. اصلا هر کاری تو بگی میکنیم. میخوای براش اتاقی چیزی بگیرم یا اصلا برای خودمون بگیرم؟ میدونستم مدرسه رفتن و رسیدگی به مثانه و کار خونه و پخت و پز برای منی که تجربه چندانی نداشتم کار سختی بود. پس گفتم نه اهورا جان، فعلا بذار ببینیم چی پیش میاد. شایدم عزیز خانم حساس شده روی روابط ما. چی بگم؟ بلش کن. پشت ویترین مغازه‌ای چشمم به روسری زیبایی خورد. به اصرار من با اهورا رفتیم و برای عزیز خانم خریدیمش. اهورا ذوق کرده بود و در گوشم گفت بی خود نیست که اینطور عاشقتم. تو واقعا بی‌نظیری. خودم هم خوشحال بودم. دوست نداشتم جواب بدی رو با بدی بدم. وقتی رفتیم خونه روسری رو جلوش گذاشتم و گفتم قابل شما رو نداره. متعجب نگام کرد. جا خورد. انگاری توقع این کار رو نداشت. دست در نکنه ای گفت و با دیدن روسری چشماش برقی زد. اما من با همین کارم آروم نشدم. وقتی توی جام خوابیدم انگاری استخونامو خورد کرده بودن. صبح روز بعد جون بلند شدن نداشتم. میدونستم امشب عروسی خواهرمه و بدون من برگزار میشه. اهورا بیدارم کرد و گفت پاشو خانومم دیرت میشه. گفتم
تو برو اهورا، من نمیام. امروز حوصله ندارم. هرچی نازمو کشید حس بلند شدن نداشتم. به ناچار تنها با مستانه رفت. احساس طرد شدن یکی از بدترین حسای دنیاست. من طرد شده بودم. فقط به جرم عشق. اهورا که رفت بلند شدم و با خودم گفتم امروز رو به عزیز خانم کمک کنم. تا رفتم تو مطبخ با دیدنم پوزخندی زد. گفتم عزیز خانم امروز مدرسه نرفتم. هر کاری هست بفرمایید با هم انجام بدیم. یهو گفت با هم؟ آخ آخ آخ، مار خوشخط و خال. ای مار خوشخط و خال، میخوای کم کم کار خونه رو هم از چنگم در بیاری و تو مشت خودت بگیری؟ بعدشم منو بیرون کنی که تنها و دور از نوه و پسرم بمیرم؟ وا رفتم. با لکنت گفتم نه به خدا، نه، اشتباه میکنید، به خدا من همچین قصدی نداشتم. که گفت همون روزی که اهورا اینجا افتاد زمین فهمیدم بدبخت شدم. از وقتی اومدی مطمئن شدم اشتباه نمی کردم. حالا دستتو بکش و برو بشین سر جات. تا شوهرت هم نیامده با من حرف نزن. باورم نمیشد اینجور با من رفتار میکرد. توی اتاق اومدم و نشستم. چشمم به پیراهن اهورا افتاد که مرتب آویزون شده بود. وای که چقدر دلتنگش شدم. بدون اهورا من هیچ بودم. پیراهنش رو برداشتم و عطرش رو نفس کشیدم. بغضم شکست. کاش به مدرسه رفته بودم و این حرفا رو نمیشنیدم. طاقت توی خونه موندن نداشتم. آماده شدم و بدون اینکه هیچ حرفی به عزیز خانم بزنم از خونه خارج شدم و رفتم سمت مغازه اهورا. وسطای زمستون بود و هوا سوز داشت. اشکام پایین نیومده خشک می شدن. با خودم می گفتم حالا که ساعت تعطیل شدن مدرسه نیست، میرم و با هم یه قدمی میزنیم. اگه نیومدم توی مغازه میشینم تا ظهر که برای نهار خاص بیاد، میریم مستانه رو بر میداریم و با هم بر میگردیم. اهورا سخت مشغول جابجایی بود، اما نه جابجایی مغازه خودشون، بلکه داشت جعبه های میوه مغازه میوه فروشی رو تون تون جابجا میکرد و میچید. کمی با تعجب نگاش کردم. وقتی کارش تموم شد دیدم که میوه فروش پول توی دستش گذاشت و 2 رو شونه هاش زد. نفس نفس میزد و عرق پیشونی خوشفرمش رو پوشونده بود. اهورا خوشرو با لب خندون تشکر کرد و چرخید تا به مغازه خودشون بره. اما با دیدن من ماتش برد و بعد از کمی جلو اومد و آروم گفت چی شده عزیزم؟ بیا بریم تو. من مثلا خواسته بودم پیش اهورا بیام تا کمی آروم بگیرم، اما حالا با دیدن این صحنه انگاری دستی گلومو میفشرد. اشکم سرازیر شد. اهورا در مغازه رو بست و صندوقی پشتش گذاشت. اشکمو پاک کرد و گفت چی شده عزیزم؟ اتفاقی افتاده؟ گریه نکن، حرف بزن عمرم، جون به سر شدم. خواستم رفتار مادرش رو بگم، اما وقتی دیدم اینجوری برای ما تلاش میکنه منصرف شدم. پرسیدم از کی برای اینا جابجا میکنی و پول میگیری؟ که گفت از کی ایستاده بودی که دیدی؟ گفتم چه فرقی داره؟ به هم بگو، دوست دارم بدونم. که گفت چند وقتی میشه؟ تو بگو چرا گریه میکنی؟ خودمو محکم به سینه‌اش چسبوندم و رفتم تو آغوشش. قلبش هنوز از کار سنگینی که کرده بود محکم و تند میکوبید. صدایی توی سرم گفت ثریا نگو، چطور دلت میاد قلبی که برای آرامش و رفاه تو اینطور میکوبه رو آزرده کنی؟ برای همین گفتم هیچی اهورا جان، ممنونم که اینطور برای ما تلاش میکنی. سرم رو بوسید و گفت کار جوهره مرده عزیز جونم. با خنده بازوهاش رو بالا گرفت و گفت بی خود که این بازوها این شکلی نشدن. صبر کن یکم سر و سامون به مغازه بدم، برای نهار میریم. جلوم کمی خوردنی و آب نبات و اینطور چیزا گذاشت و یه چای ریخت. با خودم فکر کردم دیگه آرومم، میشینم و چایم رو میخورم و به اهورا میگم که شب ما رو بیرون ببره. بعد از کارای اهورا داشتیم با هم دیگه کمی قدم میزدیم.
هنوز یکم به تعطیلی مدرسه مستانه مونده بود. اهورا گفت: عزیزم، بریم یکم توی اون کوچه باغ قدم بزنیم. شاید آروم بشی. قشنگه ها. قبول کردم. دست توی دست هم راه می رفتیم. نزدیک کوچه باغ زن و مردی ایستاده بودن و با هم حرف می زدن. انگاری با هم بحث می کردن. اهورا آروم صحبت می کرد و از بچگی‌های مستانه می گفت. اما من اصلا نمی شنیدم. تمام صداهای اطرافم انگاری قطع شده بود. این مردی که با اون زن که روبروش ایستاده بود بحث می کرد و دستاشو با حالت تهدید تکون می داد. این مرد با کلاه مشکی و صورت سبزه همونی بود که توی کوچه خلوت، توی همین کوچه باغ منو گیر انداخته بود و میخواست دخلم رو بیاره. همونی بود که اگه اهورا عشق زندگیم نرسیده بود و نجات هم نداده بود، حالا به جای این زخم کوچیک برام صورتی آشولاش به جا گذاشته بود. اونقدر مسخ نگاه کردم بهش شده بودم که زن روبروش رو ندیدم. خاطرات وحشتناک اون روز برام تداعی میشد. قلبم داشت وای میستاد. با صدای بلند نفس میکشیدم. اهورا انگار یه باری متوجه شد و گفت: سریا چی شده؟ رد نگاهم رو که گرفت به اون مرد رسید. چشمام تا آخرین حد ممکن باز شده بودن و سرخ بودن. انگاری از صدای ناله هایی که از گلوم می اومد اونا هم متوجه حضور ما شدن. به ثانیه نکشید که مردک پا به فرار گذاشت. اهورا هم دنبالش. از شدت ترس داشتم می مردم. جیغ کشیدم و گفتم: اهورا نرو تو رو خدا. چه وحشتی تو وجودم انداخته بود. تازه نگاهم به زنی که همراهش بود افتاد. خودش بود. میترای لعنتی بود. داشت سعی میکرد جوری فرار کنه که من نبینمش. اما من دیدمش. شناختمش. وای خدایا، اگه این مردک روانی بلایی سر عشقم می آورد چه خاکی توی سرم می ریختم. ناخودآگاه شروع به دویدن کردم. دیدم جایی جمعیت دو پشته ایستاده و صدای داد و عربده میاد. نفسم از دویدن بند اومده بود. جمعیت رو کنار زدم و خودم رو وسط دعوا انداختم. اهورا مردک رو گرفته بود و روی زمین خوابونده بود و روش افتاده بود و پشت هم مشتای محکم به صورتش میکوبید و فریاد میزد: میکشمت بی شرف، میکشمت کثافت نامرد. زنا جیغ میکشیدن که الان میمیره و ولش کنه. صدای گریه و التماس من وسط صداهای دیگه گم شده بود. مردا سعی میکردن اهورا رو از روی اون مرد بلند کنن. چند تا دست منو عقب کشیدن. جیغ زدم و با گریه گفتم: ولم کنین، من زنشم. اهورا نکن، کشتیش. انگاری صدام به گوش اهورا رسید. برگشت و به من نگاه کرد و فریاد زد: برو خونه، اینجا نمون. مردک از این غفلت استفاده کرد و چاقوی کوچیک زامنداری رو از کاپشنش در آورد. برق چاقو انگاری مستقیم به قلب من اصابت کرد. سرم گیج رفت و زمین خوردم. همه چیز در عرض 1 ثانیه اتفاق افتاد. اهورا به هوای این که به سمت من بیاد مردک رو رها کرد و من با چشمای خودم دیدم چاقو مستقیم توی قسمت بین سینه و کتفش از سمت چپ فرو رفت. احساس می کردم آسمون سیاه شده و کسی با شلاق به سر و صورتم می زنه. با بلندترین حالت ممکن جیغ زدم: یا خدا! چشمای زیبای اهورا از درد بازتر شده بود. مردم از دیدن این صحنه جیغ می کشیدن و چند مرد خواستن به سمتش بیان. اما چاقو رو تهدیدوار به سمتشون می گرفت. همه از ترس جونشون راهو باز کردن. یه نگاه کوتاه به من انداخت. صورتش آش و لاش شده بود و تا روی پیراهنش خون بود. بد جور کتک خورده بود. سریع پا به فرار گذاشت. اهورا دستش رو روی زخمش گذاشته بود و نیمخیز روی زمین افتاده بود. جلوی روش زمین خونی شده بود. کل پیراهنش خون بود. فریاد زدم: شما رو به خدا قسم میدم به دادم برسید. اهورا با دست دیگرش دستمو گرفت و به زحمت گفت: نترس عزیزم، آروم باش. اما من نترسیده بودم. فراتر از ترس بود. داشتم میمردم. اهورا رو چند تا مرد داخل ماشینی گذاشتن و من کنارش نشستم.
گریه می کردم و التماس می کردم ما رو زودتر به مریض خونه برسونن. تمام بالاتنه اهورا خونی بود و رنگش پریده بود. مرد راننده دستمالی به سمتم انداخت و گفت آبجی نترس. بیا اینو فشار بده کمتر خون ریزی کنه. الان میرسیم. اهورا کوتاه کوتاه و به زحمت نفس میکشید. پتو رو روی زخمش فشار دادم. نفسش بند اومد. گفتم یا قرآن، انگاری توی قلبش خورده. خدایا به دادم برس. خودت کمکم کن. راننده گفت دخترم، اگه تو قلبش بود که تا الان جا در جا تموم کرده بود. نترس، قلبش نیست. اهورا زیر لب می گفت آروم عزیزم، نترس، چیزی نیست، خوب میشه. می دیدم که رنگش سفید شده بود. خون از توی صورت و لبهاش رفته بود. با گریه گفتم اهورا جانم، تو رو جان مستانه، جان من، طاقت بیار. به خدا تو چیزیت بشه من میمیرم. قوی باش. چشماش آروم آروم روی هم افتاد. به محض اینکه ماشین دم مریض خونه توقف کرد پیاده شدم و با جیغ و داد خواستم اهورا رو زودتر داخل ببرن. پاسبانی اومد و منو سوال جواب میکرد. نمیدونستم چی بگم. فقط با گریه خواستم فعلا دست از سرم برداره. مثل مرغ سرکنده پرپر میزدم. اهورا رو بردن اتاق عمل. من پشت در اتاق 1000 بار مردم و زنده شدم. تمام تار و پود وجودم اسمشو فریاد میزد. خدایا، جواب مستانه و عزیز خانومو چی میدادم؟